مجموع بخوام بگم به دلیل نقش همین پیشتازان در زمان شاه، به خصوص از سال 1350 که به دلیل ضربه‌ای که ساواک به مجاهدین زد اعلام بیرونی شد مجاهدین، تا سال 1357 که ما شاهد بیرون اومدن زنا از خونه و ورودشون به تظاهرات بودیم، رشد زنا در حرکت‌های اجتماعی خیلی چشمگیر بود. مثلا در سالهای بین 52 تا 56 خانواده‌های مجاهدین، مادرها تظاهرات‌های رو شکل داده بودن. قبل از اینکه هنوز تظاهرات سراسری باشه، ما تظاهرات خانواده‌های زندانیان سیاسی و خانواده‌های مجاهدین رو داشتیم که این خودش اصلا یک تأثیر همون حرکت راهگشایانه زنان مجاهد بود که اینا رو از خونه بیرون کشید و اعتراضات رو شکل داد. همینطور مثلا من بخوام بگم کارهایی که همین خانواده های مجاهدین انجام می دادن. مثلا یک قلم این دفاعیه مجاهدین هست که در دادگاه های زمان شاید مهدی رضایی، این دفاعیات توسط همین خانواده ها به بیرون از زندان منتقل می شد و در بیرون چاپ می شد و تکثیر می شد. خب اینا حرکت های جدیدی بود. قبلش سابقه نداشت؟ قبلش نه، قبلش به دلیل دیکتاتوری، به دلیل اینکه در واقع پیشتازی وجود نداشت، خب هیچ حرکتی هم نبود. از همه مهمتر ما شاهد مادرانی بودیم با چند بچه در همون زمان شاه که وارد مبارزه شده بودن. به عنوان مثال مجاهد شهید معصومه شادمانی رو حتما شنیدید. بله، مادر کبیری روحشون شاد. مادر چند فرزند بود که در زمان خمینی شهید شد، ولی ایشون در زمان شاه در زندان بود. یعنی به دلیل همین فعالیت ها دستگیر شده بود و در زندان بود که جزو آخرین سریایی که آزاد شدن، جزو آخرین سریا از زندان شاه آزاد شد، که این هم در واقع متأثر از همین نقش راهگشایانه این زنان مجاهد بود. همینطور که میبینین تک نمونه ها و تک ستاره هایی که درخشیدن در پروسه خودش به جریان تبدیل شد و در واقع تابوی خونه نشینی زن که اندیشه ارتجایی این رو تو جامعه رواج داده بود، توسط مجاهدین در هم شکسته شد، یا به عبارتی بگم به چالش طلبیده شد. اینم از عهده هر کسی بر نمی آمد. این تابو رو کی در هم شکست؟ سازمان مجاهدینی که انقلابی بود، پیشتاز بود و مسلمان بود و به دلیل مسلمان بودنش تونست این تابو رو در هم بشکنه و زن رو از تو خونه به تو جامعه بیاره. بعدها تو سال 57 ما شاهد ورود زنها در تظاهرات به تعداد خیلی زیاد بودیم. همه در اون ایام یادشون هست. به دلیل اینکه این قیام 57 توسط خمینی دزدیده شد، نقش عنصر پیشتاز زن مجاهد در این پیشروی مبارزات زنان که به همین قیام 57 و شرکت فعال زنان هم بود، این شاید توی برای جامعهمون تیز و برجسته نباشه، ولی خیلی روشنه. از یک جایی شروع شد، از همون تک ستارگان به شرکت فعال زنان در
سرنگونی رژیم شاه منجر شد. یعنی پتانسیلی بود که در اون زمان که اختناق بود امکان بروز و فوران نداشت، اما در مقطع انقلاب که دفعه دیدیم که بله تأثیر همون تلاش ها و این یک جریان بود، همونطور که گفتم از ستارگانی مثل فاطمه امینی شروع شد، اشرف رجوی شروع شد، با خانواده های زندانی ها پی گرفته شد و بعد زنانی که در زندان بودن پشتیبانی هایی که می شد و بعد هم به شرکت فعال زنان در امر سرنگونی شاه منجر شد.